به نام خداوند جان و خیرت. درودی گرم و جوشانی ما را بپذیرید همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاریخی. اکنون آمدیم به گفتار 63 شاهنامه بی‌زوال حکیم ابوالقاسم فیروزی. داستان رفتن سام به جنگ مهراب. و مهراب دستان رسید این سخن، که شه با سپهبد چی افکنده بون. برآمد همه شهر کابل به جوش، و زیوان مهراب بر شد خروش. چو سیندوخت مهراب و رودابه نیز، به نومید گشتند از جان و چیز. خروشان ز کابل همه رفت زال، فرو هشته لف چو برآورده یال. همه گفت اگر اژدهای دژم، بیاید ز گیتی بسوزد بدم. چو کابلستان را بخواهد بسود، نخستین سری من بباید درود. شتابان همه رفت پرخون جگر، پراندیشه دل پر ز گفتار سر. چو آگاهی آمد به سام دلیر، که آمد ز ره بچه نره. همه لشکر از جای برخاستند، درفش فریدون بیاراستند. پذیره شدن را تبیره زدند، سپاه سپهبد پذیره شدند. همه پشت پیلان به رنگی درفش، بیاراسته سرخ و زرد و بنفش. چو روی پدر دید دستان سام، پیاده شد از اسپ و بگذارد گام. بزرگان پیاده شدند از دو روی، چه دیهیم دار و چه دیهیم جوی. زمین را ببوسید زال دلیر، سخن گفت با او پدر نیز دیر. نشست از بری تازی اسپی سمند، چو زرین درخشنده کوهی بلند. بزرگان همه پیش اوی آمدند، و تیمار و با گفتگو آمدند. که آزرده گشته است از تو پدر، یکی پوزش آور مکش هیچ سر. چنین داد و پاسخ کز این باک نیست، سرانجام مردم بجز خاک نیست. پدر گر به مغز اندر آرد خرد، همانا سخن بر سخن نگذرد. مگر تا زبان را براند به خشم، پس از شرم آب اندر آرد به چشم. چنین تا به درگاه سام آمدند، گشاده دل و شادکام آمدند. فرود آمد از اسپ سام سوار، همان در زمان زال را داد بار. چو زال اندر آمد به پیش پدر، زمین را ببوسید و گسترد و پر. یکی آفرین کرد بر سام گرد، و زآب دو نرگس همه گل سترد. که بیدار دل پهلوان شاد باد، روانش پرستنده داد باد. ز تیغ تو الماس بریان شود، زمین روز جنگ تو گریان شود. کجا دیزه تو چمد روز جنگ، شتاب آید اندر سپاه درنگ. سپهر کجا باد گرز تو دید، همانا ستاره نیارد کشید. زمین سر به سر سبز باداد تو، روان خرد کشت بنیاد تو. همه مردم از داد تو شادمان، ز تو داد یابد زمین و زمان. مگر من ز داد تو بی بهره‌ام، وگر چی ز پیوند تو شهره‌ام. یکی مرغ پرورده ام خاک خورد، ز گیتی مرا نیست با کس نبرد. ندانم همه خویشتن را گناه، که بر من کسی را ببد هست راه. مگر آنکه سامی یلستم پدر، اگر نیست
با این نژادم هنر. ز مادر بیزادم بینداختی، به کوه اندرم جایگه ساختی. فکندی به تیمار زاینده را، به آتش سپردی فزاینده را. نه گهواره دیدم نه پیستان شیر، نه از هیج خوشی مرا بود ویر. ببردی به کوه بیفکندیم، دل از ناز و آرام برکندیم. تو را با جهان آفرین بود جنگ، که از چی سپید و سیاه است رنگ. کنون کم جهان آفرین پرورید، به چشم خدایی به من بنگرید. ابا تخت و با تاج و گرزی گران، ابا رای و با تاج داران سران. نشستم به کابل به فرمان تو، نگه داشتم رای و پیمان تو. بگفتی که هرگز نیازارمت، درختی که کشتی به بار آرمت. ز مازندران هدیه این ساختی، هم از گرگساران بدین تاختی. که ویران کنی کاخ آبادی من، چنین داد خواهی همه دادی من. من اینک به پیش تو ایستاده ام، تنی زنده خشم تو را دادم. به اره میانم بدون نیمه کن، ز کابل مپیمای با من سخن. بکن هرچه خواهی که فرمان تو راست، به کابل گزنده بود آن مراست. سپهبند چون بشنید گفتار زال، برافراخت گوش و فروغ بود یال. بدو گفت آره همین است راست، زبانت بر این راستی برگواست. همه کار من بر تو بیداد بود، دلی دشمنان بر تو برشاد بود. ز من آرزو خود همه خواستی، به دلتنگی از جای برخاستی. مشو تند تا چاره کار تو، بسازم کنم تیز بازار تو. یکی نامه فرمایم اکنون به شاه، فرستم به دست تو ای نیک خواه. چو بیند هنرها و دیدار تو، نجوید جهاندار آزار تو. سخن هرچی باید به یاد آوریم، روان و دلش سوداد آوریم. اگر یار باشد جهاندار ما، به کام تو گردد همه کار ما. به بازو کند شیر همواره کار، هر آنجا که باشد بیابد شکار. ببوسید روی زمین زال زر، بس آفرین خواند بر باد بر.